حال خوبی است گلی را دیدن و نچیدن از باغ. قامت گل نشکستن زیباست و رها بودن آواز قناری در باغ. عطر گل را تنها در تن زنده هر باغچه‌ای بوییدن. حال خوبی است نسوزاندن دل، رسم دلدادگی و دلداری، قدر این موهبت عشق به جا آوردن. عشق معشوق طلب کردن و عاشق ماندن، دو رکعت مهر به جا آوردن، ذکر بارانی دیدار و نگاهی تبدار. حال خوبی است خدا را دیدن، پشت راز گل سرخ در پس بغض گره خورده ابر، سمت آرامش رودی جاری. خواندن نامه زیبای خدا بر تن سوره سروی سرسبز، آیه زنده آن مهر گیاه از دل مصحف گویای خموش. حال خوبی است نگه کردن ابر، راه رفتن بی چتر زیر باران امید، لمس هر واژه خیس به تن عاشق باران بهار. حال خوبی است رها کردن این واژه مرگ و سلامی به تولد دادن، بخشش هدیه لبخند به لبهای خموش و کمی تجربه ناب نگاه. دیدن خنده پرمهر نسیم، ناز یک غنچه سرخ، آتش رویش یک بوته یاس، حس آزادگی ماهی کوچک در تنگ، خیسی گونه احساس پس از خاطره رفتن دوست. حال خوبی است شنیدن با عشق، درک معنای سکوت، فهم مفهوم نرو از لب بسته به شرمی زیبا. کشف این راز نهان گشته به بغضی آرام، حقیقه گم شده در گوشه ایوان حیات و نشا کردن یک بوته لبخند به گلدان نگاه. سر سجاده او تو آن مهر خدا و غم این مردم پاک. حال خوبی است رها کردن آیین ستم، ترک هر لشکر ظلم، آب نابستن بر روح آتش، روح آزادگی و عبد خدایی بودن. رسم بیعت با نور و کمی مشق محبت کردن، مهر ورزیدن در مکتب عشق، بذر امید به دل پاشیدن، تا بدانند خدا زان همه است و هر لحظه به هر جا هر حال، حال خوبی است خدا را دیدن.